سلام علیکم بیننده های عزیز. ما میخوایم سوزی بکاریم برای عید، در عید نوروز. ماش، عدس اینا را دو روزه که تر کردیم در جام در بین پارچه پیچ کردیم. شما میتونید که تا این عدس و ماش جوانه بزنه، دو روز توی پارچه بمانه، 3 روز جوانه میزنه. حدود 7 روز لازمه که اینا توی ظرف باید با آب پاش آب بخوره. بعد از او جای گرم نگهداری شود، یک سبزی خوبی دایید داشته باشیم. خب ما مرحله در شما نشان میدیم که عدس ماش چه رقمی کاشتیم، خاکشیر چه رقمی کاشتیم، تخم شربتی و اینا را همه را در شما یکی نشان میدیم که چطوری آب دادیم. این خاکشیر که تر کردیم ما یک سبد آوردیم که چند تا توته اسپنج آوردیم. دوستان عزیز، ما خاکشیر را دیدیم که چطوری کاشتم، دزی گذاشتم. ولی ما عدسی که تر کرده بودم، ماشی که تر کرده بودم، جایش را آماده کردیم. لای پخته دزیش گذاشتیم. ماش تر کرده بودم، عدس هم تر کرده بودم. توی یک پارچه ببینید، ما توی یک پارچه ای جدای. بر از اول که ماش تر کردیم، ماش عدس جدا توی یک جام تر کردن مانده تا شب شما اینا توی پارچه ریختیم. پارچه هم آبش رفته تا فردا صبح شما دیگه ایرو باز کده آب ندادیم، فقط همین پارچه رو زیر آب گرفتیم. این بسته یا آب خورده، باز همین روی میخ یک چیزی گذاشتیم که آبایش بره. حالا بعد شما خالی میکنم. اگر شما یک وقتی پخته و اینام در دسترس نداشتین، میتونید از دستمال کاغذی هم استفاده کنید. از ظرف ها چی نه پخته لازمه نه دستمال کاغذی. ما قد از چی آب نه، فقط ما یک بار صبح یک بار شب باید سبزی خور آب بدیم. زیاد آب ندیم که زیر ظرف جمع شود. یعنی میقدر آب ببینیم که آبش چکه میکنه. اگر یک وقت شما ظرفی داشتین که آبشی نرفت، شما میتونین آبشی را پس بریزین که آبش زیاد جمع نشه. همه‌شی که خوب سبز شد، شما روز یک بار میتونین آب بدین. تا خوب سبز نشده، یک بار صبح یک بار شب آب بدین و جای محیط گرم بشه. نه خیلی آنچنانی گرم بشه که سیاهش خراب شه، نه سرد بشه که یخ بزن. محیط آشپزخانه هر جایی که هست خوبه. زیر قاب که صافه
نه کدام پنبه در کار رفته نه کدام چی. ببینین روی قاب پخش کردیم. یعنی اندازه که در روی قاب پخش شده. روزی 2 بار، یک راست صبح یک راست شب شما آب بدین. این پارچه هست، این پارچه ما تر میکنم. روی از اینا آوار میکنیم که تا سبز کنه. ما یک شب پیش که عدس در این ظرف گذاشته بودیم که عدس ما در چی محیط رسته. ببینید تمام پارچه های رویش خشک میشه. داره سبزیش می بالا، یعنی ما پاش آب میدیم و پارچهش رو خیس میکنیم و رویش پن میکنیم. شما که ببینید این یک ذره سبز کرده تازه، یک ذره تخم شربتی داره. من تخم شربتی رو تر میکنم. تخم شربتی را حدوداً 1 دقیقه زودتر تر کردیم. ما گلدان چرا در شما نشان بدیم. ببین ما از خیلی چیزی ساده استفاده میکنیم، خیلی سخت نگیریم. در خودان خب ما اینا رو میذاریم توی گلدان. خب ما تمام گلدان از خورده پختا پر کردیم. سبزی ما کم کم سبز کرده. 3 روز گذشته. یعنی هر روزی که آب میدین باید پارچهش رو هم نمدار کنید، روی سبزه آور کنید. چی سبزی از ما دیدین که آماده شده. خب چرا هم دیدین درست سبز میشه. یک چیز دیگه نگفتن من، اگر آبش جمع شد ما زیر از یک ظرف گذاشتیم. ببین دیگه ما روی از پارچه پن نمیکنیم. بعد یک پلاستیک رویش میکشیم. یک عروسک کوچیک بود روی گلدان گذاشتیم و رویش تخم شربتی زدیم برای امتحانی که چطوری در میاد. ما ماشی که کاشته بودیم سبز کرده روی قاب گذاشتیم. زیرش آبرو نداره. ما در شما یاد میدم که طوری آب بدین. خب ببینید ما آب پاش نمیگیرم، قدیس خب آب میدم. یک جام آب ریختیم، آل ظرف پر از آب شد. ما آب زیر اینطوری خالی میکنم. هفت روز شده که من سبزا رو کاشتم. این ماش و عدس. این خاک شیر است، این سبز کرده میبینید. این هم عدس است. این هم تخم شربتی که در شما نشان دادم که من چطوری در ریزی. خب دوستان عزیز، من تمام سبزی های خوره و صرفاً برای شما بیننده های عزیز درست کردم. زودترم درست کردم به خاطر که شما از روی از این کسایی که بلده کسایی که بلد نیست فیلم شیر ببینه زود برای خود 10 روز دیگه من دهید که یک سبزی خیلی خوب و مقبولم داشته باشه سر سفره خود. تشکر از دوستان عزیز. یک سفره رنگی و سبز. انشالله که ایدی خیلی پربرکت و سلامتی و جان جور داشته باشید. زندگی همه از شما دوستان عزیز مثل سبزی همینطور سرسبز باشید. موفق باشید. کانال از ما رو دنبال کنین. تا دیدار بعد، خداحافظ.